آرتروز شایع‌ترین بیماری مفصلیه. این بیماری در واقع ساییدگی غضروف مفاصل به صورتی که غضروف به مرور تحلیل میره تا جایی که کاملا از بین میره. تو این ویدیو من میخوام درباره علل و علائم و تشخیص و درمان بیماری شایع آرتروز، خصوصا آرتروز زانو صحبت کنم. اگه علاقه‌مند هستین ادامه ویدیو رو ببینید. دکتر حمید سجاد هستم، متخصص بیماری‌های داخلی. شما الان دارین یکی از ویدیوهای کانال یوتیوب من به اسم کانال دکتر حمید سجاد رو میبینید. قبل از اینکه وارد بحث بشم ازتون میخوام برای اینکه هم در جریان ویدیوهای بعدی قرار بگیرین و همین که از من حمایت کرده باشین، با زدن دکمه قرمز پایین این ویدیو عضو این کانال بشین و زنگوله کنارش رو هم کلیک کنید تا من تشویق بشم و با دلگرمی بیشتری اطلاعات خوبی در اختیارتون قرار بدم. جهت آشنا شدن با بیماری لازم شناختی از ساختار مفصل و غضروف داشته باشید. غضروف ماده‌ای هست لغزنده و تحت فشار که در انتهای استخوان قرار داره. این ماده یعنی همون غضروف که تشکیل دهنده مفصل هست، همواره در معرض فرسایش قرار داره. مفصل و غضروف درون اون با پرده‌هایی به نام قشاهای سینوویال احاطه میشه که مایعی رو به داخل کپسول مفصل ترشح میکنه. این مایع با محافظت و نرم کردن غضروف موجب حرکت آزاد مفصل میشه. بعداً با بازسازی غضروف که دائما در حال فرسایش هست، غضروف‌های ساییده شده را جایگزین میکنه. مادامی که این فرایند یعنی خارج کردن غضروف‌های فرسوده و بازسازی غضروف‌های جدید تعادل داشته باشن، مفصل هم سالم باقی میمونه. از آغاز 40 تا 50 سالگی سرعت ترمیم مفاصل شروع به کم شدن میکنه و اگه این آهستگی زیادتر بشه، روز به روز سلولهای مفصل با تحمل کار زیاد ناتوانتر میشن و این آغاز آرتروز. اولین قسمتی که در آرتروز آسیب میبینه غضروفه که ناهموار و فرسوده میشه. بعد از تخریب غضروف استخوان‌های مجاور دچار ضایعه میشن و در آخر صفر شدن مایع مفصلی و کپسول مفصلی رخ میده. آرتروز بیشتر مفاصل تحت فشار از جمله مفصل انگشت، زانو، لگن و کمر رو درگیر میکنه و مفاصل مچ، آرنج و شانه کمتر درگیر میشن. میشه گفت که تقریبا تمام افراد پس از 50 سالگی به این بیماری روماتیسمی مبتلا میشن، طوری که 80% افراد بالای 50 سال مبتلا به آرتروز ستون فقرات و 10% افراد بالای 60 سال مبتلا به آرتروز زانو هست. ولی باید گفت که همه این افراد، خصوصا کسانی که به طور منظم ورزش میکنن، درد یا ناراحتی ندارن. نکته دیگه این که زنان بیش از مردان مبتلا به این بیماری میشن. افزایش سن یکی از فاکتورهای مهم در آرتروزه، چون ساخت غضروف‌ها در افراد مسن کندتر میشه. ساییدگی غضروف‌ها بر استخوان‌ها، لیگامان‌ها یا رشته‌هایی که به استخوان‌ها یا غضروف‌ها متصل میشن و مفاصل رو تقویت یا حمایت میکنن و خصوصا رشته‌های عصبی مجاور مفصل تأثیر میذاره و دردهای شدیدی رو برای بیمار در پی داره و گاهی حتی فرد رو به کلی زمینگیر میکنه. به طور کلی آرتروز یه بیماری مزمنه که به کندی پیشرفت میکنه. در بسیاری موارد قبل از اینکه درد ظاهر بشه غضروف‌ها تحلیل رفتن و بیمار هیچ اطلاعی از بیماری خودش نداره. در اغلب موارد اولین نشانه‌های بروز بیماری پس از 50 سالگی قابل تشخیصه. خب چه عللی بیمار رو مستعد آرتروز میکنه؟ افزایش سن مهمترین عامله، اگرچه آرتروز در افراد جوان هم بروز میکنه. عامل بعدی جنس هست. تا قبل از 45 سالگی آرتروز در مردان و بعد از 45 سالگی در زنان شایع‌تر است. آرتروز دست بین زنان شایع‌تره. یا عامل دیگه کار زیاد یا صدمه وارده به مفصل در اثر ورزش یا فعالیت فیزیکی است. علت مهم بعدی اضافه وزن است. از علل ژنتیک نقص در ژن مسئول تولید کلاژن که یکی از اجزای مفصل هست میتونه سبب آرتروز بشه. بعضی بیماری ها از جمله آرتریت روماتوئید که ساختار طبیعی و عملکرد غضروف رو تغییر میدن هم میتونن باعث آرتروز بشن. خب نشانه ها و علائم آرتروز چی هست؟ درد مفصل، خشکی مفصل بعد از یک دوره بیفعالیتی مثل خوابیدن یا نشستن، تورم و سفتی در یک مفصل
یا بیشتر و محدودیت حرکت از علائم معمول آرتروزه. این علائم بعد از فعالیت سنگین شدیدتر میشه. در مرحله اولیه بیماری مفصل بعد از ورزش یا کار زیاد دچار درد میشه. اگرچه علت دقیق آرتروز شناخته شده نیست، ولی بعضی معتقدند که تخریب مفصل در پاسخ به استرس فیزیکی، فعالیت شدید بدنی و ضربه وارده به غضروف شدید میشه. با تخریب غضروف انتهای استخوان مفصل شکل طبیعی خودش رو از دست میده. به علاوه بافت مفصلی تخریب شده سبب آزاد کردن ماده‌ای به نام پروستاگلاندین میشه که مسئول درد و تورم مفصل. درد زانو رو میشه نشانه بروز آرتروز زانو دونست که عده‌ای از مبتلایان به طور مداوم درد دارن، اما عده دیگه فقط در هنگام پیاده روی یا بالا و پایین رفتن پله ها احساس درد و ناراحتی میکنن. میزان درد در افراد مختلف با توجه به مرحله پیشرفت بیماری متفاوته و ممکنه از سطح متوسط تا خیلی شدید باشه. آرتروز گردن و کمر جزء آرتروز ستون فقرات محسوب میشن. موقعیت‌هایی مثل ایستادن طولانی مدت، خم شدن زیاد، کشش گردن و بلند کردن اجسام سنگین میتونه باعث شروع درد بشه. در موارد حاد بیمار دچار درد کمر و گردن میشه. آرتروز همینطور علاوه بر درد، خصوصا در آرتروز زانو و انگشتان، التهاب مفاصل رو هم به همراه داره. در این صورت مفصل دردناک، گرم و متورم میشه. در موارد بسیار حاد بیماری شکل استخوان‌ها هم ممکنه تغییر پیدا کنه. به رغم تحقیقات زیادی که در این زمینه صورت گرفته، اما هنوز علت کاملا مشخصی برای این بیماران کشف نشد. اما عواملی در بروز این بیماری دخیل هستند. آزمایش بر روی برخی بیماران نشون میده که مقدار غضروف یا ساختار مفصل به طور ذاتی در این افراد کامل نیست. وراثت یکی دیگه از فاکتورهای مهم خصوصا در مورد آرتروز انگشتان و زانو هست. فشار زیاد روی مفاصل مثل افرادی که اضافه وزن دارند و کسانی که کارهای سنگین یا ورزش‌های سخت انجام میدن رو میشه عامل دیگه‌ای دونست. شکستگی استخوان، آسیب دیدگی در ورزش و مشکلات حاد استخوانی مثل پاهای قوسدار از علل دیگه این بیماری هست. ابتلا به آرتروز به زندگی در محیط سرد و رطوبتی بستگی نداره. این شرایط تنها درد رو تشدید میکنه. در مورد مواد غذایی هم باید گفت که هنوز ماده شناخته نشده که باعث تشدید یا تسکین درد بشه. درمان قطعی برای بیماری آرتروز وجود نداره، اما با تجویز بعضی داروها میشه سرعت پیشرفت بیماری رو کندتر کرد. درد آرتروز جزء دردهای مزمنه و برای این گروه از بیماران درمانهای فیزیکی مثل فیزیوتراپی توصیه میشه. برای بیمارانی که آرتروز باعث معلولیت و از کار افتادگی اونها شده، هدف اصلی درمانها تسکین درد. برای این افراد تمرینات ورزشی توصیه نمیشه، بلکه ماساژ آرام، ورزش در آب، شنا و ماساژ در آب گرم دریا مفیده. انجام روزانه برخی حرکات توسط فیزیوتراپ به خاطر بالا بردن قدرت حرکت این بیماران نیست، بلکه هدف فقط کمک به حفظ قوای باقی مانده است. فیزیوتراپ هم باید بسیار با دقت این حرکات رو انجام بده. بیماران مبتلا به آرتروز کمر غالباً از درد ناحیه پایین پشت شکایت دارند. در بیماران مختلف درد کمر ممکنه شدید یا خفیف، به طور مداوم یا گهگاه باشه و بیشتر در طول روز بدون اینکه به تغییر وضعیت کلی بستگی داشته باشه بروز میکنه. وقتی درد به پاها هم سرایت کنه، راه رفتن خیلی سخت میشه. آرتروز کمر یا در ناحیه دیسک و یا در ناحیه نشیمنگاهی پایین ستون فقرات به وجود میاد. هنگامی که بیماری عصب سیاتیک یا نخاع رو تحت تاثیر قرار میده، در این صورت درد به پاها هم سرایت میکنه. وقتی که دردهای کمر شدید باشه و یا مدت زمان زیادی طول بکشه، احتمال زیادی وجود داره که بیمار قادر نباشه کارهای روزمره خودش رو انجام بده و زمینگیر میشه. در وهله اول توجه به اصول بهداشت در زندگی، خصوصا 1 ساعت پیاده روی در روز و خوابیدن روی تشک‌هایی با جنس مرغوب بسیار مفید و لازم. تشک باید حد امکان به اندازه کافی سفت باشه و حد اکثر
هر 5 سال یک بار تعویض بشه. در ابتدا داروی خوراکی مسکن و ضد درد برای بیمار تجویز میشه. با توجه به مرحله پیشرفته بیماری ممکنه جلسات فیزیوتراپی و یا استفاده از کمربندهای مخصوص هم توسط پزشک توصیه بشه. اگه این روش‌ها مؤثر واقع نشد، تزریق کورتیکواستروئید تجویز میشه. این نکته رو باید در نظر داشته باشین که آرتروز درمان قطعی نداره، بلکه فقط میشه دردهای ناشی از اون رو تسکین داد. پیاده روی روزانه ساده ترین و در این حال بهترین ورزش برای این بیمارانه، اما نه به هر طریقی، بلکه روی سطح صاف با سرعت یکسان و کفش مناسب توصیه میشه و مدت اون هم نباید بیشتر از 30 دقیقه باشه. شنا یکی دیگه از ورزش‌های مناسب بیماران مبتلا به آرتروز هست، ولی فقط باید دقت داشت که به خاطر اینکه در شنای قورباغه زانوها خم میشه و همین هم میتونه ساییدگی غضروف‌ها رو تشدید کنه، این نوع شنا مضر. دوچرخه سواری هم اگر روی سطح صاف و با سرعت ثابت باشه یه ورزش خیلی خوب. علاوه بر این ورزش ها میشه به بعضی حرکات نرمشی هم اشاره کرد، مثل خم کردن زانوها در حالت دراز کشیده، چون در این صورت روی غضروف فشار نمیاد. فقط باید توجه داشت که مدت هر بار انقباض عضلات از 6 ثانیه بیشتر نباشه و بین 2 بار انقباض حتما 6 ثانیه فاصله لازم. این تمرینات رو میشه هر روز در 3 مرحله و در هر مرحله به طور متوسط 10 حرکت انجام داد. در مورد این تمرین ها حتما باید با پزشک معالج مشورت کرد، زیرا مقدار و نوع اونها با توجه به سن و مرحله پیشرفت بیماری باید مشخص بشه. درمان آرتروز با کمک آب دریا یکی از روش‌های درمانیه که امروزه برای بعضی بیماران توصیه میشه. نخستین نکته مثبت در این روش اینه که در هنگام شنا در آب دریا وزن بدن و فشار برای مفاصل کم میشه، به طوری که اگه شخص تا گردن در آب فرو بره وزنش به 6 تا 10% وزن واقعی کاهش پیدا میکنه. دومین دلیل ماهیت شیمیایی جو دریاست. تحقیقات نشون داده که بین آب دریا و پلاسمای خون تشابه وجود داره و هر دو حاوی عناصری مثل سدیم، کلسیم، پتاسیم و یود هستند که مفاصل بین عناصر نیاز دارن. اما برای اینکه پوست بتونه این عناصر رو جذب کنه، درجه دمای آب باید بین 30 تا 35 درجه باشه. این روش برای بیمارانی که درد اونها در حد متوسط باشه به طور منظم دارو مصرف کنند و انجام عمل جراحی برای اونها مقدور نباشه توصیه میشه. هدف از دریا درمانی برای بیمارانی که آرتروز حاد دارند کاهش درد و التهاب. این شیوه درمان در موارد مزمن یا پنهان موجب کسب توان از دست رفته مفاصل سالم، افزایش انعطاف پذیری مفاصل هنگام فعالیت، کشش سریع عضلات و تعادل مناسب بدن میشه. طول دوره درمان با توجه به مرحله بیماری متفاوت. در اغلب موارد نتایج درمان خیلی راضی کننده است. مهمترین ثمره این شیوه کاهش مصرف داروهای ضد درد و ضد التهاب، چون پس از دوره درمان درد تا حد زیادی تسکین پیدا میکنه و حرکت مفاصل و انقباض مایچه‌ها بهبود پیدا میکنه. درمان آرتروز رو هرچه سریعتر باید شروع کرد تا از تخریب بیشتر مفصل پیشگیری بشه. چندین نوع درمان برای آرتروز وجود داره. به طور کلی آرتروز رو با عواملی مثل تغذیه، ورزش، دارو و جراحی میشه کنترل کرد. تغذیه شما باید وزنتون رو ایدئال نگه داره، چون اضافه وزن بدن مهمترین عامل اعمال فشار زیاد روی مفصل. با کاهش وزن فشار وارد بر مفاصل تعدیل و درد و سفتی مفصل کم میشه. شواهدی وجود نداره که خوردن یا نخوردن غذای خاصی در بهبود بیماری تاثیر داشته باشه. تنها مهمه که غذای سالم حاوی مقادیر کم چربی و مقادیر زیاد فیبر از دسته‌های غذایی مختلف مثل نان، میوه، سبزی، ماهی، گوشت، حبوبات، شیر کمچرب، پنیر، ماست رو بخورین تا به این ترتیب تمام مواد مورد نیاز بدنتون فراهم بشه. از خوردن مقادیر زیاد چربی، کلسترول، شکر و سدیم خودداری کن. اما چه خبر از نقش ورزش؟ روماتولوژیست ها ورزش و استراحت متعادل رو
پیشنهاد میدم. ورزش نکردن سبب ضعف ماهیچه، سخت شدن مفاصل و کاهش تحرک میشه. از طرفی فعالیت زیاد سنگین هم برای مفصل آسیب دیده مضر. مهمه که قبل از شروع هر نوع برنامه ورزشی با پزشکتون مشورت کنید تا پزشک بر اساس محل مفصل آسیب دیده و میزان التهاب ورزش مناسب شما تعیین کنه، از نظر اینکه مدت ورزش و نوع ورزش چی باشه. پزشک متخصص طب ورزشی بهترین گزینه هست، ولی تخصص‌های دیگه مثل طب فیزیکی و روماتولوژیست ها هم میتونن کمک کننده باشه. نیازی نیست ورزش رسمی انجام بدین، تنها در این حد که یک کمی فعالیتتون رو بیشتر بکنید کافی هست. مثلا به جای رانندگی پیاده روی و دوچرخه سواری کنید و ورزش‌هایی مثل شنا کردن و سایر ورزش‌های آبی رو توی زندگیتون قرار بدید. فعالیت خودتون رو در طول روز تقسیم کنید تا انرژی شما حفظ بشه و فشار روی مفصل کم بشه. بهتره در طول روز چند بار و مدت کوتاه ورزش کنید تا اینکه یه بار و طولانی مدت این کار انجام بدین. اگه شما از دسته افرادی هستین که خشکی مفصل شما در صبح شدیدتره، بعد از یه بار دوش آب گرم گرفتن اقدام به ورزش کنید. گرم و سرد کردن موضع هم یه تکنیکی برای تسکین درد، سختی و تورم مفصله. البته یافتن تکنیک مناسب برای هر فرد نیاز به آزمایش و خطا داره. هر یک از این روش ها رو بیشتر از 20 دقیقه به کار نبرید و پس از هر بار اعمال این روش به پوست خودتون اجازه بدید به دمای نرمال برگرد. همزمان با این روش از استعمال پماد و مالش در موضع استفاده نکنید، چون ممکنه سبب سوختگی موضع بشه. تغذیه و ورزش اولین قدم در درمان آرتروز و در مواردی که با این دو روش پاسخ مناسب ایجاد نشد، دارو درمانی شروع میشه. پزشک در ابتدا یه ضد درد برای افراد مبتلا به آرتروز توصیه میکنه. موارد ملایم با استامینوفن یا خانواده انسید که بروفن جزء اونهاست درمان میشه. استامینوفن از اونجایی که سبب تحریک معده نمیشه، برای خیلی از افرادی که زخم گوارشی دارن مناسب. داروهای انسید از جمله دیکلوفناک، بروفن، ناپروکسن با مهار تولید پروستاگلاندین نقش اصلی در کاهش التهاب و درد دارن. اما این داروها در مصرف طولانی مدت سبب خونریزی گوارشی میشن. به این علت اگه شما مصرف کننده این داروها هستین، علائم تحریک گوارشی مثل سوزش سر دل یا مدفوع تیره رو به پزشک اطلاع بدید. در درمان با انسید باید توجه داشت تمامی انسیدها اثر درمانی یکسان دارن و نباید از 2 تا انسید خوراکی به طور همزمان استفاده کنید. مبنای انتخاب نوع انسید صرفاً هزینه، عوارض جانبی، انتخاب پزشک و شرایط بیماریه. گلوکوزامین ماده اولیه‌ای که در تولید غضروف‌های جدید به کار میره و سبب رسوندن مواد مغذی به سلول‌های غضروف میشه. این دارو وقتی در یک دوره درمانی مصرف میشه، درد و علائم آرتروز رو بهبود میده. البته این ترکیب در مراحل اولیه آرتروز موثره و شواهد جدید نشون دادن که گلوکوزامین در درمان آرتروز زانو موثر نیست. ویتامین آ، ویتامین سی، ویتامین ای بزرگترین آنتی اکسیدان‌هایی هستند که توانایی محافظت غضروف و بافت همبند رو در برابر تخریب رادیکال‌های اکسیژن دارند. اما چه خبر از درمان‌های موضعی؟ داروهای موضعی مثل کرم، پماد و اسپری که روی پوست محل یا مفصل استعمال میشن موقتاً درد رو تسکین میدن. اما در مورد داروهای موضعی چند نکته وجود داره. از بستن بانداژ روی کرم یا پماد خودداری کنید، چون ممکنه موجب سوختن پوست بشه. اگه با آسپرین حساسیت دارین، قبل از مصرف داروهای موضعی حاوی سارسیلات به پزشک اطلاع بدید. تزریق ترکیبات هیالورونیک اسید که یک ماده لغزنده‌ای هست که به صورت طبیعی در مفصل وجود داره، درمان جدیدتری برای آرتروز زانو هست. این ترکیب لغزندگی و تغذیه مفصل رو فراهم میکنه. از این ماده شیمیایی فرم‌های ساخته شده وجود داره که معمولاً در دوره‌های چند ماهه یک بار تزریق میشه. مهمترین عارضه گزارش شده برای این درمان درد در محل تزریق و درد زانو و تورم زانو هست که موقتی هستن.
کورتون برای کاهش درد و التهاب به کار میره. گاهی این داروها مستقیم در مفصل آسیب دیده تزریق میشن. نکته که هست اینه که کورتون نمیتونه جلوی پیشرفت بیماری رو بگیره، ولی میتونه برای ماه‌ها علائم رو تسکین بده. این داروها داروی قوی هستن که میتونن عوارض جانبی از جمله آسیب استخوان یا مفصل رو به وجود بیارن. به همین دلیل بهتره این داروها برای طولانی مدت استفاده نشه. دردهای شدید در بعضی مفاصل خاص با تزریق منطقه‌ای لیدوکائین و یا سایر بی‌حس کننده های موضعی و کورتون از جمله هیدروکورتیزون درمان میشن. برای دردهای شدید تسکین دهنده های از خانواده مواد مخدر ممکنه نیاز باشه. این داروها برای موارد خیلی شدید و نادر به کار برده میشه. اما چه خبر از جراحی؟ تنها در موارد شدید و مقاوم به درمان جراحی توصیه میشه. خیلی از افراد هیچگاه نیاز به جراحی پیدا نمیکنه. برای پیشگیری از دفرمیتی های مفصل، تصحیح دفرمیتی یا جایگزین کردن مفصل آسیب دیده با مفصل مصنوعی جراحی انجام میشه. زمانی که سایر درمان ها جواب نداد، جراحی میتونه کمک کننده باشه. اگه تا حالا عضو کانال من نبودین، همین الان عضو شین و دکمه سابسکرایب رو کلیک کنید تا در جریان بروزترین و معتبرترین مطالب سلامت قرار بگیرید. لایک و کامنت هم فراموش نشه. اگه هر سوال پزشکی دارین خوشحال میشم در قسمت کامنت جوابتون رو